السلام علیکم و رحمت الله و برکاته دوستان و برادران عزیز. این حال اکای شهباز یعنی در مهمانی مای خیلی بینی کم که بردکای. به هر حال الحمدلله بسیار برادران سوال کردن و چی سوالای داشته باشین اوید نسبت اکای شاه یعنی شاه نمیسی میتونید که در کامنتری بنویسین و فردا انشاءالله با همراه اکای شهباز یعنی ویدیو میکنیم اینترویو چی سوالای دارین میتونین که بنویسین و انشاءالله که حتما در سوالای خودتان جواب میگیرین. اگر من پیشکی سوال هم جواب دادم میدونم چی سوال میشه. یکی از همون سوالای همون چیه که بسیاریش نیستن که کوپرسش چند کیلو های؟ ما 54 کیلو هم 54 بسیار سوال 4 کیلو شده اینجا گرفته که نماز میخونی نماز بسیاری ها یعنی پیش گپت بسیاری ها یعنی در حتی در سبشینی و در لیچکو در اینستاگرام می نویسن سبب اونه که همی یک آدمی کثافت یک جا پیشتون آوردگی نه که الحمدلله در نمازو قطیمون یعنی خوی مای نماز میخونه الحمدلله خودم لیش نه جوی نمازش بردگیم خیلی یعنی برادر میانه پیش ما یعنی ریش فرش موندگی به نمازن حرکت کنین کوشش کنین خیلی دعا کنین در حق شو کنین خداوند توفیق شما بده و برای راست هدایت شما کنه از تمام بلاها و آفتها ما و شما را نیابون سوال دیگه شون جواب بدین پیشکی میگم افتادی هاچ میرم کامرا نه ان شاء الله راه بشه قری با کلا گرفتگی خدانا با کلا گرفتگی ان شاء الله می راه بشن خودم حجش میبرم دعا کنین ان شاء الله سوال شو جواب داده که پیشکی میدونی که بتام سه تا باید سوال دیگه چند کیلویی نه سوال دیگه شمیه که کاری تو بس میگم خام حج بره ریف هم حج کی رفت ان شاء الله که یا سوال دیگه جان برای چی پیش قری اومده ای تریبون هاست سال کیلو داره شیخ ما همین نمیدونم چی خدم اومدنی بدون درون چی میگن نه کن چیزی از اون جنوی مرا نمونده سبب اومدم برخواست یوازی درون سبحان الله ان شاء الله که ما برادر هستیم چی رپریست است چی تاکسیست است چی بلاگر است کدامش که نباشه الحمدلله که ما برادر هستیم هممون. الله سبحانه و تعالی میگه مؤمن ها برادر هستن یعنی در این بین انسان ها هستن که خطاگی دارن کل بنی آدم همه فرزند آدم خطا میکنه خطاگر است و کلنا خطاؤون و خیرنا توابون همه ما خطاگر هستیم و بهترین ما همون است که خطای خود را اقرار میکنه و توبه میکنه نزد پروردگار و اون خاطر دعا کنین که خداوند همه ما و شما را برای راست هدایت کنه و گناه های ما را عفو و مغفرت بگردانه و داخل جنت فردوس حالا بگردانه که ان شاء الله که در جنت همخیل سرجم بشینیم با هم دیگر آمین. خداوند یا سوال برده آمین. بخشش گفتی که 10 تا قرآن چی میکنم 10 تا قرآن ان شاء الله که پات پیشکو کشان در کانال ما میبره بدرین ان شاء الله کانال ما پادپیسات کردن 10 تا قرآن توفا میکنه برای اونها ان شاء الله فردای ویدیو را میکنیم در کانال کشو یا سوال دیگه خب اینه توش تاکسی کار کنم نه این روز دیر شده پگاه اگر این روز دیر شده ان شاء الله خدمتش که غالی میشن ای تاجیکستان هم 10 قرآن اکشون هم بارشو میتیم تا میگیرم میبرش قطعی بچه‌ای که در نه با تاجیکستان کمال روش میگیم تو چرا خودش از دفعه بود خدا نگهدار. لازم بشه خب بقید در امان الله باشه. السلام علیکم.